سلام، اینجا آوای تاریخ. اگه داری این ویدیو رو میبینی پس شما هم عین ما دنبال اینه که توی تاریخ سفر کنیم و اینم خیلی عالیه چون ما نیاز به همسفرایی مثل شما داریم. امروز میخوایم راجع به یکی از عظیم‌ترین امپراتوری‌های دنیا صحبت کنیم. امپراتوری که زمان خودش لرزه به تن دشمنان خودش می‌انداخت و قدرت بلامازم اون ارتشی که داشت و اون زیرساختایی که داشت. اون امپراتوری نیست جز امپراتوری روم. تو این ویدیو میخوام راجع به این مسئله صحبت کنیم که چی شد سقوط کرد، چه دلایلی باعث سقوط این امپراتوری شکوهمند شد. آیا این شکوهش باعث فروپاشیش نشد یا فقط از بیرون روخش قشنگ و داخل ضعف داشت؟ راستی قبل هر چیزی ما رو سابسکرایب کن، اون زنگوله کنارم بزن که بتونی ویدیوهای جدید ما رو ببینی و کانال ما رو بتونی دنبال کنی. این تا اینجا. پس بریم تو بخش بعدی ادامه صحبت. امپراتوری روم همونجوری گفتم یکی از بزرگترین امپراتوری تاریخ بود که نیمی از جهان اون شناخته شده بود و تحت کنترل داشت. با داشتن ارتش قدرتمند و شهرهای با زیرساخت‌های پیچیده و فرهنگ غنی به نظر می‌رسید که نمی‌تونه چیزی این غول عظیم و زمین بزنه و به زانو در بیاره. ولی بزرگترین دشمنان روم از بیرون مرزهاش نبود. از کجا بود به نظرتون؟ از داخل خود روم. چه دلایلی بود؟ مثل فسادی که میون مقاماتش بود، فشارهای مالیاتی که مردم میومد و نارضایتی اجتماعی. بحث‌هایی بودن که داشتن کاشته میشدن و یک شکوفه میگردن واسه نابودی اون دولت میشدن. هرچند روم از نظر نظامی خیلی قوی بود ولی داخل درون داشت اصلا میپاشید. وقتی روم که از درون داشت ضعیف میشد، اقوام مهاجم از بیرون مرزها فکر حمله افتادن. مثل حملات ویزگوت‌ها، واندال‌ها، هون‌ها به قلب امپراتوری ضربات مرگباری به این پیکره روم زدن که برای اولین بار این دیوارهای مستحکم روم در برابر این تهاجمات نتونست مقاوم بمونه. در نهایت در سال 476 میلادی روم غربی به دست اودوواکر رهبر ویزگوت‌ها سقوط کرد متاسفانه، که تو این لحظه نه تنها پایان یک امپراتوری رقم خورد بلکه پایان یک عصر بود. امپراتوری که یک روزی سراسر جهان رو می‌لرزوند دیگه به تاریخ بسته بود. و بدترین اتفاق این بود که فقط یک امپراتوری نابود نشد، اروپا و کل اون زمان وارد دوران تاریکی شدن، چون همه زیرساخت‌های فرهنگ، همه شهرها تخریب شدن، زیرساخت‌ها هم پاشیدن و دانش و فرهنگ کاهش پیدا کردن. اما همونطور که شما میدونید هر پایانی دوباره انتهاش شروع جدیده. یعنی درست همیش تخریب شد ولی باعث شروع زدن عصر جدید شد. داستان‌های سقوط روم به ما نشون میده که حتی بزرگترین قدرت‌ها نیز ممکن روزی به زوال برن. اما این چرا اتفاق افتاد؟ آیا میدونستید از آن میتونستن جلوشو بگیرن 100%؟ نظر شما چیه؟ آیا امپراتوری که این همه قدرت داره نمیتونست مدیریت کنه تو زمان خودش و اتفاقش نیفتاد؟ بدون شک میتونست انجام بده، ولی گفتم یک سری عوامل بودن که اتفاق افتاده. نظر شما چیه؟ من دید خودم گفتم این انتهای ویدیو رو. حالا نظر شما چیه؟ اگه دوست دارید نظر خودتون رو اما کامنت کنید و ما هم سابسکرایب داشته باشید، درست گفتم. و اینکه یادتون باشه ما همه مسافریم تو این زمان و قرار تاریخ رو با هم سفر کنیم.
پس بیایی برای هم همسفر خوبی باشیم. تا ویدیو بعد، بدرود.